سابسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره. اقدام اول به خاطر تحلیل گادریتیکای ساده که دو قوه بالش عمل کرده، میتونیم که در فایل مینو بریم. در فایل مینو نیو مدل، از نیو مدل یک قسمت بر ما یک باکس اوپن میشه که نظر به سوال ما سیستم واحدات میتونیم که انتخاب کنیم که initialize model from defaults with units. واحدات رو میتونیم که دیگه قسمت نظر به سوال ما میتونیم فورس متر صحیح است. اگر سوال ما متفاوت میبود میتونیم که واحدات رو اینجا انتخاب میکنیم، در غیر اون تون فورس متر درست است. و سیستم ما گادریتیکای ساده است، پس ما میتونیم که بالای تمپلیت بیم کلیک کنیم. دیگه قسمت بر ما یک باکس دیگه همه که دیگه قسمت باکس کامد. اینجا ما دو پارشن داریم، یکی بیم دایمنشن و دیگه سیکشن پراپرتیز. اگر در بخش انالایز باشیم ما صرف میتونیم که در بیم دایمنشن ما تغییرات بدیم. اگر شما خواسته باشین که هم انالایز و هم دیزاین باشه، با شما میتونید که مقطع از زیر هم شما از سیکشن پراپرتیز انتخاب کنید که بای دیفالت از طرف خود سیستم هم انتخاب میشه و بعد ما میتونیم که وزن ذاتی را صفر کنیم تا از اثر قوهای خارجی که از اثر دلوری که بر شما معرفی میکنیم از اثر از اون بر ما انالایزش کنیم. که دیگه قدم بیم دایمنشن صفر در بیم دایمنشن تغییرات میاریم که دیگه قسمت نمبر اف اسپن، چون گادریتیکای ساده است تعداد و بایه ها را یک بایه میگیریم و طول گادر 10 متر است، پس اینجا برش میکنیم که 10. بعد برش میگیم که اوکی. وقتی که اوکی گفتیم بر ما دو ویو نشون میده، یک ویو 3 بودی یک ویو 2 بودی را که خود سیستم قرار داره. ما میتونیم که نمای 3 بودی را آف کنیم و صرف بخش 2 بودی باشه و بعد شما میتونید که توسط ویندوی همین سایه که شما مربوط به شما همین سایه را شما زوم این کنید و بعد شما نظر به میده قسمت گادریتیکای ساده باتون ترسیم شد که اگر اتکایتان ساکن است و دیگه اتکا هم متحرک است. پس به خاطر انالایز این نوع سوال در قدم اول ما در دیفاین مینو در دیفاین مینو در لود پترنز در لود پترنز وزن ذاتی که به خاطر مقطع ارزی بای دیفالت از طرف خود سیستم انتخاب میشه این صفر انتخاب میکنیم و بعد برش میگیم که مودیفای لود پترنز تا که وزن ذاتی که در خود سافیر برش انتخاب میکنه از او صرف نظر شد و صرف لودی که خارجی یا دلولی که برش ما معرفی میکنیم مطابق با او بر ما تحلیلش کنه. پس به این اساس این صفر میگیم و بعد برش میگیم که اوکی. بعدا خود منبر ما را سلکشن میگیریم، در اساین مینو میم، در اساین مینو در فریم لود، در فریم لود یک قسمت در چون باری که بالای سیستم ما عمل کرده یا گادریتیکایی که عمل کرده دو قوی متمرکز است، پس ما میتونیم که بالای پوینت کلیک نماییم. وقتی کلیک نمودیم دیگه قسمت برای ما باکس میاد. در این قسمت ما میتونیم که لود پترن رو برش انتخاب کنیم که لود پترن ما دد لود است و کوردینیت سیستم ما که است یکی گلوبال است دیگه لوکال است. چون سیستم با مستوی افق موازی است ما اگر گلوبال بگیریم یا لوکال بگیریم یک مفهوم داره، در حالی که گلوبال که است محور کمیات وضعی است که با مستوی افق موازی باید باشه، یعنی محور اکسش با مستوی افق موازی باشه و لوکال اکسس که است به امتداد محور خصوصی سیستم قرار داره. و بعدا ما در لود دایرکشن هم طور در نظر میگیریم که اگر گراویتی رو ما انتخاب کنیم مطابق با جهت قوه جاذبه زمین جهت قوه ما قرار میگیره. یعنی اگر جهت مقدار قوه ما 4 تن برش بتیم مطلب از این است که مثبت 4 تن یعنی جهت قوه به طرف مرکز ثقل زمین است، یعنی جهت به طرف پایین میاد. و اگر محور زد انتخاب کنیم یا محور x انتخاب کنیم یا محور y انتخاب کنیم در این صورت انتخاب جهت قوه ما به امتداد محور x یا محور z می باشه. و چون در این سوال ما میتونیم که گراویتی را انتخاب کنیم و لود تایپ ما که از فورس است. پس به این اساس در پوینت لودز که ما دو آپشن داریم، یکی relative distance from end I و absolute distance from end I. end I که است در این سافیر که است نقطه شروع سیستم به نام I میگن و نقطه ختم به نام J میگه که بعدا باز سوال بعدی براتون در خود سافیر براتون نشان خواهیم داد. و در این قسمت که است relative و absolute از هم دیگه چی
تفاوت داره. اگر ریلیتیو شما انتخاب کنین، ریلیتیو بر اساس فیصدی طول سیستمتان قوه قرار داده میشه و ابسولوت گاز بر اساس طول واقعی از شروع تا به ختم سیستم گادری میشه. فرض مثلا اگه شما بخواید که یک قوه در 50% یعنی در وسط سیستمتان قرار وارد کنید، شما میتونید که برش بگین که 0.5 لود مثلا برش میگین که 4 کنه 4 یه بالاش برش میگین که اوکی. حالا براتون در فاصله L/2 براتون قرار داد. اگر بخواید که به شکل ابسولوت نباشه، به شکل ریلیتیو باشه، شما میتونید که سلکشن بگیرین، د اساین بین، د اساین د فریم بین د پوینت. وقتی که د پوینت آمده شما میگین بر اساس ریلیتیو نه، بر اساس ابسولوت برام نشون بده. بر اساس ابسولوت که براتون بخواید نشون بدیم، شما با اندازه واقعی میخواین. فرض مثال نظر به سوالی که ما داریم، دو قوه داریم. یک قوه در فاصله 2 متری است که برش میگه که ابسولوت دیستنس در فاصله 2 متری و مقدار قوه که از -8 اگر ما بگیریم گراویتی باشه، جهتش به طرف بالا می باشه. اما ما نظر به سوال جهت قوه به طرف پایین است، پس پایین مثبت 8 میگیریم که جهت به طرف پایین به، یا میتونید که تنها شما بگیرید که 8. و در فاصله از مبدای سیستم ما تا به قسمتی که قوه دیگه عمل کرده در فاصله 6 متری است که 4 متر از لود 8 تن تفاوت داره و از مبدای سیستم ما یا از نقطه آی به اندازه 6 واحد یعنی 6 متر. پس اینجا برش طول 6 متر انتخاب میگیم و مقدار قوه هم برش میگیم 10 و بعدا برش میگیم که اوکی. دیگه قسمت که از آپشنز است که add to existing load، replace existing load و delete existing load است. add to existing load فرض مثال شما تعداد قوه بالای سیستم تا مثلا بیشتر از 4 عدد می باشه، پس شما میتونید که یک دوره را شما 4 قوه را وارد کنید. دوره مثلا قوه 5 و 6 شما میتونید که تمام زیر پاک کنید توسط delete existing load، بعد نبرش بگید که add to existing loads. پس که تزو 4 تا قوه دیگه هم شما میتونید که 2 قوه دیگه یا 3 قوه دیگه یا 4 قوه دیگه یا به هر اندازه که شما خواسته باشه شما میتونید که اد کنید. به این اساس و اگر بخواید که ریپلیس کنید، فرض مثال تعداد قوه رو شما اساین کردین، شما میخواین که تبدیل کنید، پس شما میتونید که دور دیگه باز هم در می باکس بیاین و بعد برش بگید که ریپلیس اگزیستنگ لود. پس اون قوه که بالای سیستم اگه شما داشته باشین رو تبدیل میکنه و قوه جدید براتون اساین میکنه. که نظر به این سوال اگر شما add to existing load بگین یا replace بگین فرق نمیکنه، چرا که قبل از قبل ما اینجا دیگه کدام قوی نداریم. پس به این اساس شما میتونید که یا replace بگین یا add بگین و بعد برش میگین که اوکی. با اون اساس سیستمی که شما ضرورت داشتین در فاصله 2 متری 1 یا در فاصله 6 متری از مبدا مقدار قوه دیگه است. وقتی که شما قوه را اساین کردین و نظر به سیستمی که شما دارین سیستمتون ترتیب شد، بعد شما میاندم Analyze menu. در Analyze menu در Set Analysis Option، در Set Analysis Option اینجا شما سیستمتون که سیستم دو بودی است، پس اینجا شما مستوی Excite یا Exit انتخاب میکنین یا مستوی مقابل انتخاب میکنین. این انتخاب کرده و بعدا برش میگین که اوکی. بعدا در Analyze menu میں در Analyze menu در Run Analysis، در Run Analysis برش میگین که Run Now و بعدا بک نامی را سیو میکنین. فرض مثال SSB1 یا Stable Supported Beam 1 Analysis ایره برش میگین که سیو. وقتی که سیو شما گفتین یک پروسیجر یک لودینگ میکنه. بعدا سیستمتون شکل دیفلکشن نظر به لودی که بالاش عمل کرده براتون نشون میده. اگر شما خواسته باشین که عکس العملای رو ببینید، شما میتونید که در دیسپلی منو ببینید. در دیسپلی منو میتونید که شما ببینید در شو فور استرسز در قسمت برش ببینید که جوینتس، در جوینتس میتونید اینجا برش ببینید که از اثر دد لود بر عکس العمل رو شما ببینید. بالای میگین که اوکی. عکس العملتون یک عکس العمل 10.4 تن است و عکس العمل دیگه تن است 7.6. اگر شما خواسته باشین که دیاگرام قوه داخلی رو دریافت کنید، شما در دیسپلی منو میاید، در دیسپلی منو در شو فور استرسز، در فیشر فور استرسز فریم کیبل استندن در قسمت که آمدین اینجا. اگر شما خواسته باشین که دیاگرام قوه ارزی رو ببینید، شما شیر تو تور انتخاب میکنین. اگر مومنت انحنایی رو شما خواسته باشین، شما مومنت ریتری رو میگیرین. در صورتی شیر تو مومنت ریتری رو میگیرین که سیستمتان در مستوی X و Z قرار داشته باشه، یعنی در این سافیر محور Y به نام محور CC میگن و محور Z به نام محور 2 میگن. با این اساس
بر اساس تعریف قوه ارزی شما گفتم میتونید که هرگاه قوه عمود بالای محور خنثی باشه قوه ارزی ایجاد میشه و هرگاه به امتداد محور زید انحنا صورت بگیره، یعنی عمل قوه به سمت محور وای باشه، پس مومنت انحنایی صورت میگیره نظر به اینکه مستوی سیستمتان اکس زید باشه. پس به این اساس اگر شما قوه ارزی کار دارین شیر تو تور انتخاب میکنین و اگر مومنت انحنایی رو کار دارین مومنت ریتری انتخاب میکنین. حالا در قدم اول ما شیر تو تور کار داریم، شیر تو تور انتخاب میکنین، بعد باش میگه که اوکی. به این اساس براتون سر شکل دیاگرام براتون نشون میده. اگر شما خواسته باشین که مقدار دیاگرام نشون براتون بده که در هر قسمت از این چقدر دیاگرام است، در این صورت شما میتونید که وقتی کرسر بالای بیارین مقدار براتون نشون بده. اگر شما بخواید که بالای براتون نشون بده، شما رو میتونید که در قسمت شو فور استرس بیاین، فریم کیبلز بیاین، در فریم کیبلز اینجا برش بگین که فیل دیاگرام نه بالای شو ولیوز چک کنین و بعد باش بگین که اپلای و اوکی. حالا براتون هم مقدار براتون نشون میده و هم دیاگرام براتون نشون میده که 7.6 و 10.4 و با عین ترتیب این سیستم که شما میبینین این دیاگرام گرافش به شکل سیستم غربی است. اگر شما خواسته باشین شکل دیاگرام به شکل شرقی براتون نشون بده، شما میتونین که دیسپلی بین دیسپلی در شو فور استرس در شو فور استرس در فریم کیبل تندنس شیر تو تور انتخاب میکنین، یوزر دیفاین انتخاب میکنین، عوض مقدار یک شما برش منفی 0.025 انتخاب میکنین یا 0.05 انتخاب میکنین، بعد از میگین که اپلای و اوکی. پس وقتی که شما که مقدار یوزر دیفاین وقتی که منفی را اضافه کردین، سیستم غربی رو به سیستم شرقی براتون تبدیل میکنه. اگر به این ترتیب اگر شما خواسته باشین که دیاگرام مومنت شما ببینید، شما میتونید که شو فور استرسز بین فریم کیبلز بین دیگه قسمت مومنت ریتری اتوماتیکلی انتخاب میکنین، شو ولیوز انتخاب میکنین، اپلای و اوکی. براتون دیاگرام مومنت براتون نشون میده. اگر شما خواسته باشین که در قسمت کیفی یا در هر نقطه دلخواهتون شما بخواین که دیاگرام مطالعه کنین یا به شکل کرسر یا در فاصله مشخص، شما میتونید که یک لفت کلیک یک رایت کلیک کنین پای هم دیگر، در این صورت براتون یک شکل دیگه میاد. یک قسمت سعی کنین ان آی که است نقطه شروع رو میگه و جی ان که است قسمت ختم میگه. و به می اساس اگر شما خواسته باشین در یک فاصله مشخص فرض مثال در فاصله 2 متری شما مومنت کار دارین یا شیر کار دارین، اینجا برای 2 متر انتخاب میکنین، اینجا براتون شیر هم براتون انتخاب میده و مومنت هم براتون نشون میده. اگر شما خواسته باشین که در فاصله 6 متری مثلا در جایی که قوه دیگه عمل کرده، اگر شما بخواید که دیاگرام و شیر فورس رو مطالعه کنید، شما میتونید که اینجا ببینید 2.4 تن فورس قوه ارزی است و 3.4 تن فورس ضرب متر هم مومنت است و مقدار دیسپلیسمنت هم که است 0.2 متر است. اگر شما خواسته باشین که فاصله دیگه ببینید، شما هم میتونید اگر بخواید که دیسپلی آپشن شو مکس ببینید، تمام مومنت شیر مکس هم براتون نشون میده، مومنت مکس هم براتون نشون میده و دیسپلیسمنت مکس هم براتون نشون میده. وقتی که مطالعه شما دیدین بعد برش میبینید که دن و با این اساس شما میتونید که سیستمتون انالایز کنید. و اگر به شکل شارکت شما خواسته باشین که عکس العمل‌ها و دیاگرام‌های قوه داخلی رو مطالعه کنید، شما میتونید که بالای این دیاگرام بیاین، شو فور استرس بالای کلیک کنین، در جاینتس عکس العمل‌ها رو براتون نشون میده، فریم کیبل تندنس شما میتونید که اکسل فورس، شیر فورس و بندینگ مومنت مطالعه کنید. با این اساس شما میتونید که سیستمتون تحلیل کنید.